این حال باز بگو نمیخری همی بلند منزله ها؟ یا بگویم که نداد خدا مت یک بلند منزل. داری یک چیز پیسه شریک شویم در کدام بلند منزل؟ ها؟ یا نداری؟ السلام علیکم. همین لحظه‌تان بخیر باشه. در هر سرزمینی که زندگی میکنین مهگان وقت میگم که اگر در خانه هستین هم وقتتان بخیر، اگر شب است هم وقتتان بخیر، اگر صبح است هم وقتتان بخیر باشه. کسایی که در خانه هستین، در آشپزخانه هستین، یگان وقت برای من یگان عکس غذا را میگیرن روان میکنم رفیقا در واتساپ میگن که ما اینمیال در آشپزخانه هستیم، مگم در دهلیز تلویزیون روشن است، صدای در گوش ما میاد، این مینانا که زود آماده کردیم دیگه باز بخیر. اما تا میبریم در سالون شیشته و گزارش های خودت تماشا میکنیم. خدا خیر نصیب بکنه کل ما و شما را بیا میبینیم، یک دقیقه بعد بیا میبینیم. خب بیا من در خدمت هستم. بیا در هر جای کسی نمی که ما را معد میکنین، گزارش های ما را میبینین، اینمی کلان گپ از بر ما هم دیگه با شیمه و با قوت میخواهیم که گزارش داشته باشیم از هر بخش کابل برای شما. جایی که امی لحظه ایستاده هستم یک جای بسیار مقبول است. ما در کابل کارت نو داریم، کارت مامورین داریم، کارت سخی داریم. یعنی کارت زمانهای سابق میگفتن اگر تغییرات نمی آمد و مردم های سابق می بودن شاید چندین بخش کابل دیگه هم به همین شکل مثل کارت نو و کارت سخی اونا کارت مانده میشه در جای. اما اینجا که ایستاده هستیم اینجا کارت آریانا است. کارت آریانا مزار شریف نیست، کارت آریانا کابل است. این اینجا که ایستاده هستم اون قسمت مربوط به قوای مرکز و پروانه دو که باز پیشتر میریم دان باغ و پروانه دو پروانه سه. دست چپم به طرف شار، به طرف شار نو هم از امی قسمت سرک رفته. تانگ تل آریانا هم دمی قسمت از شما تصویرش میبینین. اما یک چیز دیگه که از این طرف براتون نشان بدم، من پیشتر به این فکر شدم که یک وقتی سرک خامه بود، حالش شکر خدای سرک چقدر مقبول شده، پخته شده. هر کسی که از سمت شمال و از طرف اینمی سمت کابل و شرق و اینا که میاین، شرق خو از طرف شارم میشه، باز از این سمت کابل به طرف جنوب و غرب کابل که میرن از این راه کوه آسمایی و دل کوه آسمایی هم از اینجا معلوم میشه. نام خدا تا که سعی میکنی خانه جور شده در دل کوه آسمایی. از این شروع کرده بخیر دینمی سرک هم تو میریم تا همین خودت دل کوه. این که چه داریم در این گزارش امروز میخوایم با مردم اینمی منطقه گپای داشته باشیم و تصویرهای بسیار خوبم برای شما می داشته باشیم. کوتاهک میبینیم پس از این بسم الله گفته شروع. یک ورزش انتخاب کن که سالم باشه. مثلا چی؟ والیبال؟ نان و چاشت چی میخوری معمولا تو شانه؟
قابلی میشه. سعی کن تو نازک تو ماین یعنی راز هست هیچ امکان نداره بیخی کمی رقم کنیم باور کن واسطان کنیم نه هیچ از بهاران کی شود سرسبز سنگ خاک شو که گل بروید رنگ رنگ 1,65,000 تمام شده 1,65,000 تمام شده ترى امیر او آریانا میگفتن که از کوی آریانا اینه مت کدام خوب است جان جور است بخیر هستی چی حال داری صحتت خوب است چون تو یک بایک گرانگ انداختی تمرین میریم والا. تمرین میری چی تمرین میکنی پولونی بوکس. پلوانی بوکس او بدر ما را بوکس نکنید مبارزات اینجا آزاد در کل دیگه مبارزات آزاد بانتان شوم همین هر چیز انتخاب بکنین این مبارزات آزاد انتخاب نه نکنین از ما هم کلب پولونی میریم هم بوکس ایتان مبارزات آزاد میره خلاص. مبارزه خشن است نه حالا میتونه جان جور خوشت نمیه حالا دی وطن دیگه مثلا حالا بینیت میده شود دندانت میده شود کلا و کاپوست یکی شود گفتی مردم ها باشی دقیقا تو همین تروالا همین صحیح است حالا صحیح خوب از جوان هستیم دیگه شوق است دیگه نکو خوبه در یک ورزش رو انتخاب کن که سالم باشه مثلا چی والیبال حالا تو حالا اینا والیبال خو کس خواهی که مفتی یا کمک طرف در فوتبال در ورزش ها صحیحی که تصادفی یا تکر میکنی این که به در مبارزات آزاد میرید این صحیح به نظرت حالا مبارزات آزاد خب صحیح خوب از دیدگاه خودت مچم صحیح نخواد باشه والا بچش ما کمک کلاب میریم دواش میکنیم که همینان صحیح هضم شوه مریض نشیم اون موقع کش به ما صحیح است این حال تو بگو چی میکنی انمی ورزش که نه پولونی بوکس بسیار در سلامتی انسان بسیار فایده داره فایده داره یک جای جنگ میشی یک مجدی نفر تپ چپ میشه او بیدر تو با جنگ کردن ورزش میری یا به خاطر صحتمند جنگ میشه افیز جان چرا کم کنی خیر مزاق کردم با سلامتی خودم میرم شکر یک جای فایده داره بدر وایدلای نجان میگردیم ما از پنجشیر هستیم از این دره خوب بشکت است خوش باشی خب ورزشتان به خودتان دلتان حال نگوین که باش تو بدر من تو را رخصت کردیم که میری ورزشتان به خودتان ورزشتان به خودتان حالا خفه نشین دلتان مقصد نه خانه بود امی هر کار دنیا که به می ضرر جانتان باشه فایده نداره من نظر من امی است که مثلا بینندای ما باز شما هم نظرتان در پایین ویدیو شریک بسازین آقا بچه تو چی میگی میگن افغانستان مبارزات آزادی نه زیرا از این با نفهمی چی میگنم کلاب اعلام میتونم استادم میگم من رفیز گفت دیگه نرو کلاب او بیادر نه برو کلاب تو شکر جان بچه است قربان یک شعر تقدیم میکنم یک شعر بگو تو ما خواهم تو دلکم بسیار پژمرده است شعر که ما میگم خواستم یک از علاقمندای شهید یکی هستم یادم رفتم یا ناصر نامش خیر باشه باش تو خیر شرک شب بگویم نام شد ما از بهاران کی شود سرسبز سنگ خاک شو که گل بروید رنگ رنگ سالها تو سنگ بودی دلخراش یک زمان این آزمون را خاک باش شهید یما سیاوش من چیز دیگه گفتنی ندارم خدا مغفرتش خیر بینه خانه تا بود خدا اگه کلاب نری نه این وقت جوانو که هستن زیکاب خور تابلت که خور این چیزا میشن تمرین که است یا کلش از بین میره یک پیام دیگه هم بده به جوانا فهمیدی پیام بدم به جوانا کلتان بوکسر پهلوان شوید بیاین یک مبارزه کنیم با قشم برای مامان خدا برای خدا فستان بیایم که اشکال این از کجا به در سر ما صدا کردن اگه نال من نرم باز میگن والا اینو تا شد یا اونو تا شد اینی رقم شد السلام علیکم بخیر است بخیر است بخیر است شکر زنده خیرت باشی شکر زنده باشی خیلی شیخ زدی سر معاین ازشه که فقط نه خوب چی دیگه سر صدا کرد خیرتی است آره شکر زنده دمی تانگ تیل هستی آدم تانگ تیل هستی چطور گپ است هیچ خوب است دیدم تیل ارزان شده نه ولی تیل یکم بالا رفته بالا رفت چند شده تیل دیگه 92 که از 65 روپیه شده و سوپر 71 شده دیزل هم 66 روپیه شده حال دمی تانگ میری ایران میمونی من خو موتر هم ندارم خو یگال مخازم دوستاک پیشم میباشه یک جای میرم تیل میپرتم من راست خداییش موتر یک آدم اگه بگیری تیل هم نپرتی خود تو رو والا مزه میتا نمیتا دو تانگ که میرم ما ایران میمونم میگه بیادر سوپر
ساده دیگه چیز 92 92 هم سوپر است دیگه. نه 95 سوپر است. خب ساده 92 95 سوپر است. آه 95 حالا من ایران میمانم که از همین کدامش ما پرتیم او بدردم. امی مردم کسم مردم امی 92 هم میندازن ساده هم میندازن مردم تکسیوان کسن بیچاره از امی ساده میندازن. ولی باز فرقش در چیز خراب میکنه ماشین نه چرا؟ هیچ خرابی نداره فقط یکم ذره میگن که تیل کس خود حتما دیگه فرق داره کیفیتش. دیگه 92 کس میگن مردم زیادتر هم استفاده میکنن. باز 95 هیچ کس نمیره. 95 هم میخرن مردم موتور لوکس کردن لند کروزر آدمای پیسه دار. آدمای پیسه دار دی. آدمای یک ذره یک ذره بغلش لوی است. گرم است لوی است. اون لوی ها میتونه ما خریدنی. نه دیگه انشالله تا روز برسه که کل ما شما انشالله بخیر. آرام باشی. قربان سرت شدم شب خوش شدم که دیدم پرتو چکتا یک چیز دیگه رو بگو. همین تانک تیل آریانا چقدر سابقه باشه به نظر؟ این خو زیادتر مردم میگه 20 سال پیش اینجا بود 25 سال پیش. از همه قش خبر داری. لازمه که برو خبر قربان تا شم. خیر برو خدا بخیر باشی. سر ما صدا کردن. السلام علیکم. صد خوب است. بس جان جور ساعت بخیر. نس قراری جان نامتان جور یاد. ساعت من سورا سهراب جان. خوب است شهیده باشی سهراب. یعنی میخوام مرکز است پای مرکز می. جان و چی کارو باره؟ ورزشکار خستی. دکاندار حالا اوجا ما را دیدی حتما آمدی. خب شنو میراتم گفتم باش که شما را چکر ببینم نان چاش نخوردی؟ نه چیز بود همون طرف من گفتم باش که شما را ببینم خوب است افتخار بخشیده که پیش ما آمدی. ما کوچک هستیم. نان و چاش تا چی میخوری معمولا تو شانه؟ قابلی سعی که تو نازک تو ماین گفت که بیادر قابلی میماشه فقط بگوی قابلی خوردنش آسان است. نه این بچه چشم درد پشت قابلی میگرد حالا کس نیست. میریم کدی میری که بریم کتمی بچه؟ نمیشه حال نه؟ حالا خیلی گزارش میمونو جکلگی منتظر است. دیگه خوب است لالا جان گوشکایت میخوام که ورزش میکنی. من هر چیز کردم گفتم باش کم لالا آفیس تلویزیون آریان هر روز به خدا قربان سر. خوش لالا باش. آفیس جگر جان بخیر بخیر برو قربانک جگر جان. با عزت باشی. چاشت خوش. بریم اشته خوش. برو قربانت شم. برو بخیر باشی. آوردی کدام چای سبز به ما. کوکه کجاست حالی کجا میبرید؟ چای کراچی میبرم. سر کراچی؟ حالا چای بوره؟ ها چای نان چاشت است؟ نه نان چاش است. حالی یک قابلی یک چیز دیگه. تو که کار کو غریبی. خیلی امروز نان گپ در نان چای رسید. نان چای رسیده. میمانم همیشه. بخیر باشی. گردنت بسته. خدا میگیره. خدای خوراک نان خدا. آرام باشی. بخیر باشی. نه یکی شاو یکی گدا که میگن هم از بیا میگیریم عکس هم میگیریم. یکی در نان چای روزه میگذرانه یکی در قابلی یکی در کباب. چه آورده بودی؟ تقریبا یک پر بود دیگه. برو چند سیر بود؟ تقریبا یک سیر. یک سیر. این بازی 65 تو پیسه را پس میکشی نمیکشی؟ حالا خدا را شکر گروه خانه هم هست از همین میشه دیگه خدا را شکر. از همی کراچی. از همین کراچی. چند نفر نان خور است؟ 6 نفر. 6 سرایال هستین و اینمی کراچی و اینمی لوبیا است خیش مکرونی است خلاص شد دیگه اونو شوله بود که وشم خلاص شد اونش شوله هم داری؟ شوله هم بود. نمانده؟ نه والا. تو همین شوله که میبود شوله میخوردیم من میدگه که من خوب بود خمون تا برنج تر است که یک ذره یک شکم مکتر شده من اگه بامی هم میخوام در خدمت چاق میشم. قربان سر بامی هم داری؟ بامی هم هست. به شک به خدای چی بامی از دیگه والله بامی هم از اینجا بیا این از نزدیک سعی کن بامی هم از همون بامی مزاری است. مزار سکا. خب یک چیز دیگه سلام صاحب دمی روزا از امی کراچی ها زیاد شده والا این قابلی سیاری یا عالی باز فایده صحیح میکنه اونو بعد تو خو میکنه گفتی والا خدا را شکر گفتم که 6 نفر همین ناخور از زمین گزارش از زمین میشه دیگه کرایه خانه و نمو بار خانه میشه از زمین میشه دیگه کدام اگر گوشت پرتی باز نمیشه والا اقتصاد مردم ضعیف هستن نمیخواد بازی این سالان خوراک تو از این سالندار قبول دارن چرا ندارن این بازینی راسته می فروشیات زیادترش دک میکنه از زمین میخره دیگه نظر به خود مردم است یک دیدار دک میکنه یک دیدارش از زمین میخورن
پیشانی یک باز است. چاشت همراه ما باشین. با خدا میمان ما باشین. زنده باشین. خوش با خدای باشین. نه. اینمی زحمت کشی تو را نخواستم برای مردم نشان بدم که آدم این تو باید خودش شور بده تکان بده که یک چیزی شوه. در غیر از او کس پیسه مفت کس را نمیده. نه دیگه هیچ دخانه که بشی کس میتونه پیسه مخ نیست میکنه. چه وقت که راحت ده عمرت برکت. آمین باش پیسه زنده باشین. بخیر باشین. خوش باشین. میره پرسون میگه هر روز سالنگ میره. هر روز سالنگ میره. سالنگ به خاطر البته گرمی است که به خاطر سردی. به خاطر گرمی میره سالنگ. نه من صحیح گفتم نگفتم. باش که سالنگ به خاطر از این میرن که هوا سرد است برای تفریح. میدین برای تفریح میرن هوا سرد است. حالی می سالنگ مثلا غیر بهم سالنگ که میرن هوای سرد میرن که باید تفریح کی کنن. نمیره سالنگ. کی نمیره کلگی میره سالنگ. هوای سرد باشه که بیادر در این گرمی بری یک بازی هم کنی. تازه شوه چی میشه؟ یک تفریح هم کنی. تفریح هم کنی چه کجا اوجا غو داره؟ نه خو سعی کن. حالا خود بدبختی شده که نمیمونن اگه نه امیدی میره دی هر جا او. یعنی می کاکا چیزی نگفت تو چی میگی؟ برن چرا نه؟ برن خوب است. کتا گپ است صحیح نه؟ بله بله خیر باشه. خوش باشه. جان بخیر. حالی کراچی است کی است؟ کراچی از اینجا داره. انگور است، شفتالو است، ناک است، آلو است، سیب است. خریدار نیست. کجا است؟ اینجا از گرد گوشه من. یگان سوسو، یگان تکه سرخ، یگان دم و دعا، یگان چیزی میز بگو که بیای. ما او گپونه. خودش میه؟ توکل به الهی. توکل به خدایی است دیگه. مشتری از دیگر میره. دیگر میه. از کار که آمدن باز یک چیز جیبشان پر باشه خب بیان ببرن میوه که نباشه از کجا میشه؟ بخیر باشین. از همون طرف که میوه فروشی است نام خدا میوه چقدر زیاد است. خربوزه، تربوز، فریمانی. سلام علیک. جور هستی؟ بخیر هستی؟ او بدر تربوز هم یک جای است. تو سر و خشته کده میری کاکای؟ جور هستی؟ بخیر است. بخیر است. الله اگه سعی که تو که یک جایی را گرفته تو یک شمال داره که از موس بیاید از دل آسمایی شمال خطا بخوره از دل کو دیگه به این طرف میبرادم. راست میگی به شک تصمیم میگم. حالی قدر فریمانی تربوز کجاست؟ این تربوز بغلان است. بغلانه؟ فعلا در بازار از بغلانه؟ بغلان از لوگرام است. میگه در جلال آبادی خلاص شد. آخرایش است؟ نه مانده زیاد تربوز مانده. چقدر وقت مانده؟ میگه یک دو ماه دیگر هم شاید مانده باشه. نگفتی تو چرا نه؟ اینو از من سوال کو بگم تو چرا نمیفهمی که چقدر وقت مانده؟ سوال وارسی خودت چرا نمیفهمی؟ خب نیست پیسه نیست که بخوریم. بیادر نمیفهمیم که چقدر وقتش مانده چقدر وقتش خلاص شد. اما تو را بچه این حالا پیسه باشه که بخوریم. به پیسه کلش صفقه سر دادم چند تا رسیده کنیم مره. چند تا خوره میتونی. این کاکاگیت خود خانم قاسمی باشه. تربوز کلش در خدمت. این کاکاگیت گپ ندارم من. یعنی میگم خال تو بیتی بازدگر روز بیادر چطور شوه یعنی یک دانه تو دادی از این تربوز. همیشه بیاد خدمت است. همیشه میرو که تیر شدی بیا همیشه ببر بگو تو سه تا خانه. همین 5 تا ببر. از که زیاد نیست. این گپام یک طرف همین سر سودا زیاد است از پیش ما گپ خطا خورده که بیادر وقت چقدر مانده و چقدر نمانده کم وقت مانده یعنی که یک دو ماه دیگه هم که اش کم سه تربوز بخوریم میشه میشه چرا دو ماه که سه ماه دیگه هم بخوریم میشه. این خربوزه کجاست؟ این خربوزه کلگه است. داشت کلگه حالا دیگه اینی وقتش دیگه با چقدر شیرین باشه. خب صحیح شیرین است. این خربوزه شیرین و تربوز هم تو سرخ شیرین اردیش هم سرخ هم شیرین. اینی یکی دم اولش مزه نمیته یکی دا آخرش مزه نمیته همین وسطش. وسطش هستی. به خاطر که وسط باز خوبش میشه نه؟ خوبش میشه. چون یک ذره خامتر که میارن رو پخته میشه. نه حالا هم سرخ شده هم خوب شیرین هم از واقعیت. حالا یعنی که سر چند است؟ ما 820 میفروشیم. 120 میشه دیگه من غریبم میتونه پیسه دار خو میتونه یک تعداد که مثل من نداره آلوها میتونه بخره. میتونه چرا نگو سیزن اول ایرانیش 300 و 200 بدی خب وطنی خودمون زیادر هم شیرین هم کیفیت داره و بهترین تربوز است. پرت خدا دموجا که دیگه هم شمال یک بیام رفتم. برو بخیر باشه قربان سرت شم. نه اینی هم گپ خوبه دیگه.
تربوز 120 روپه. تربوز بسیار خوبش، ارزان، مزدار. باش که اینجا دم یک جمع بسیار کونه بگویم سر خوردیم. کال کسی از ما خفه نشه. خیلی بیاین از اینی طرف یک سلام علیکی کنیم. سلام علیکم. سلام. بیشتر چی گفتی؟ گفتم بسیار منطقه دیدیم. من گفتم خیلی مرا گفتی که برو از این منطقه. نه هیچ وقت نمیگه، هیچ وقت نمیگه. وکیل صاحب خمی است، اشتباه خو نکردیم. اما ترس خوب هستین وکیل صاحب؟ زنده و سلامت حال باش که سر که میخوری میکت یک آدم اول یک معرفی شو، بعد از او اول سلام، بعد از او باز کلام. سلام خدا دیم اینا کلام ما که یک معرفی شیم وکیل صاحب. زنده و سلامت باشین. نام سلطان محمود یکی از باشنده‌های بسیار قدیمی همی کارتی آریانا که از بابا و بابا کلان اینجا زمینای ما بوده دیگه باشنده. اینجا اصل بودتان؟ بله. چند سال میشه که در این منطقه هستی؟ تقریبا دیگه بابا کلان هم از 1325 کمی زمینش بوده و ایسو زمینای امیر محمد نام داشت کسی شاه محمد پیلوت زمینای از او بوده و دیگه نمت یک چیز ما خورد بودیم گرچه که پدرای ما قسم میکدن. خودت خونام خدا جوان هستی؟ نه وقت جوانم نیستیم. همین دل زنده باش. حالا گپ ریش سفید سر سفید است؟ نه گپ حال رنگ پیدا شده گپ نیست. آسان شده. نه کاکای سگ چه خوب خنده میکنه اون تو یک تار سیاه معلوم نمیشه. نه از ما که چشام کلش سیاه. گپ ریش سفید است. نه همین آدم چی کنه دل زنده باشه؟ خوش باشه همیشه. چه رقم خوش باشه؟ نه نمیگم تو یک روز است. نه بگو دیگه که چرا کام بعد از اینکه قطع شد واسه جان این مردمان بیاد کامرا مردمان بیاد کامرا این طرف این طرف بیاین کلتون میاین این سو بیاین این طرف اونجا یک استاد چین این قسمت میاد کارتی آریانا. خب قصه کارتی آریانا رو آل ما پرسان میکنم اما باش تو کمی کاکایم راز نگویی رو نمیمونیم به خاطر از اینکه این نام خدا قطر تازه است. از ما چند تار سایکی طرف سفید شده دیدی؟ چند تار آمیز سفید شده. دل ما اینم یا لفتیده. رنگم کدی چی میگی تو؟ به خدا که تو جنگ میکنم اگه یک گپ دیگه دیگه کمی سی بیا تو کی رنگ کده؟ رنگ نکردی؟ نه رنگ نکردی. بگو قسم بگو قسم. نه خدا نکنه. که ما رنگ کردیم. بگو در ما رنگ کردیم مثلا. نه معلوم نمیشه خب هفته از خرس معلوم میشه. الا الله محمد یام پشتی از نه خورد باشه است. نه خورد باشه. صد گلم یک گلمون نشه. یک کمی روزگارا فشار داد. ای خیر ببینی. دیگه جور تو میخونی به خدا می دل آدم یک تکم تو. نه نام خدا تر تازه هستی خب باز بعد از برنامه برات میگم که یعنی راز است هیچ امکان نداره. بیخی کمی رقم کنیم باور کن واسطام کنیم وکیل. نه هیچ امکان نداره. خب باشه خیر بازی رو در گوش ما بگو. خب باز من ایراد کت شما شریک میسازم که چی گفتی؟ 100% برات میگم. بگوی نمانی دیگه وقت آخر برای گفته نه که نه او را باز گفت بعد از کامرا را که گل کنم. کامرا باز برات میگم. بخیر باشی. شوخی میکنم. خواهش میکنم. الهی شکر که شما را کمی خنده را دمی لب دانتون میبینم اینمی با ما با والله و بالله همین روز که ما کامرا را میگیریم میایم بیرون میگه ما از این طرف خوش بریم. تشکر. و همین مردم ما که نباشه اینمی ما کامرا و ما یک چیز اضافه است به درد نمیخوره. تشکر زنده شما خوشی را پرده. بیشک مردم شما کلگی در مجموع خوش باشه. خیر ببینی وکیل صاحب. یک نفر که خوش باشه جای نمیگیره. دقیق وکیل صاحب ایره و ما بگو که اینمی کارتی آریانا همین نام از ایره چطور کارتی آریانا موندن برد معلوم است نیست؟ خب تو انشالله که یک چیز معلومات گرچه اینجا یک وقت اموری سفیدای سابقه که بودن این کدام عوضم و پشت سر می آمد کمی عقابی همی زمین از طرف کوه اسمایی؟ از همی طرف کوه می آمد اینجا دی پشت سر دگم و عقابی ما مردم هم از زمین جستک دیگه این چیز هم کلانا می گفتن به خاطر امیر او آریانا می گفتن که از کوی آریانا اینم تو کدام چیز هست و قدر که معلومات نداریم. چی بوده اینجا خود سابقی سرخیم بوده. این سرخیر نبوده یک سرک خامه بوده باز در دوران داوود خان هم این سرک تیر کردن و کوی تلویزیون که باز بعداش به طرف کارت سخی هم شد. باز کارت سخی هم دیگه ایدم حکومت قبلی شده دیگه. حالا خوب است اون زمینای چی بوده اینجا؟ زمینای مزروعی بوده کلش کشتی
مردم ما مصرف کشت زراعتی گندنه مردم ما زیادتر از زمین و زمینداری هم زندگی را میچلان. بله کلش زمین های مردم دی افغانان بود. اینجا زمین هایش بود. کال ما فعلا باشنده ما دی افغانان هستیم. همین که باز روز به روز مدرن شد، پیسه آمد، بلند منزلا شد، زمین و زمینداری هم کم شد. طبعا تغییرات میاد. به شک. این حال داخل برات میگم که تو خوب ریشه که ترنگ میکنی. نه والا از من رنگ کم زیاد رنگ کده خوب؟ خوش باشین. گپ ریش رنگ کردن یا نیز دل زنده باشه. خوش باشین. با امان خدا و کسی با امان خدا. با امان خدا. تشکر. خداحافظ از همگی. با امان خدا. بادار گل جور هستی؟ بخیر هستی؟ صحتت خوب است؟ موتر است توست؟ نه زرنج است والا. زرنج است؟ چطوره کاربار؟ شکر است خوب است. جور خوب میشه؟ شکر است خوب است الحمدلله. رقم نام خدا قلندری پاچارم بلند ماندی هم تو. نه والا البته که امروز شوقی پوشیدی شوقی پوشیدی. خو هر کس شوقی پوشیدم نمیتونه. والا چه کنیم دیگه. جور خوب است. قربان سرت. کجا روان هستی؟ زرنج است از ما. همین زرنج است. و بدری بیخی بجرو و رزق نو جدی سلام. خوب هستی جان بخیر هستی خوب هستی شما باشه یک ذره جور کنه. میکنه. خود پاک نه حالم رفت. چند خریدی میره؟ 1,65,000 تمام شده. 1,65,000 تمام شده؟ او بداری در نظر کس نمیاد سم صحیح پیسه داده مرد خدا. پیسه کرولا رو سرش بند کرده. والا میال میگم نه اگه ایره بفروشی زنده یک پیسه کرولا میشه. والا میکنه حالم. ایجا منتظر چیز تا دستی؟ منتظر بار تا که بیا بریم دیگه. بار چیه است؟ ایجا مارکت چیه؟ یه دیگه بیل و کلنگ و هر چیزیم. سرای پیلوت. بله. چی از دایی سرای بگو؟ دایی سرای قلفک است، زنجیر است، بیل است، لباس است، با کارگری هر چیز است، چرخ است. خب اینمی در کل همی کارهای ساختمانی همی هر وسیله که کار است هر وسایلش است. بله. اینمی جا دیگه کد است؟ هر چی که بخوای. عمده و پرچون. بیشک تصمیم میگیرم. خب حالا من تختا هم هست یه سوس تختا. خب طرف نجاریات. اون تختا هست. شناختی؟ نه چرا؟ ده کازنان خوردی ما رو نشناختی. با خدا شو نمیفهم گوش کن. صحیح است قربان سرت شم. نمیفهم شو چی خوردی می حال کلا خنده داره و در خالبان آدم گپ بزنه. درست. شوخی میکنه قربان خنده. دارستان پکر پروشی در رمضان بودیم. آفرین. امو بچه‌ای که چی حال شد نه گلواری شد در بداو ما بداو بیادر امو کراچی رو موزیک چپا کنه اون کراچی رو داخل توزیع کردی سای کلام طرف دلم میگاش که بگو کدام جایی ده یک کاسانان هم خوردیم اما یاد ما رفته باز دیگه روزگار خراب است فکرات جای نیست حالا کار ماندی لا کردی والا دیگه تا فعلا در زرنج است باز در رمضان پسو کار شد در رمضان نظر به فصل کار می دیگه نظر به فصل حالا 1,60,000 کی خریدی چقدر اول سرمایه کردید؟ این که از این وقت از بیادر کلان ماست دیگه او مرا داره سرش کار میکنه دیگه یکونیم سال دوانده میشم یکونیم سال این تغییر تبدیل میکنه کارا را که مقصد اکسیست دیگه چه جیب وزه چه جیب ما یک جیب روزانه که زیاد کار کنیم روز چند کار میکنیم؟ امروز که زیاد کار شد 1500 500ش تیل مصرف 1000 400 تیل دیگهش فایدهش او بچه یک زرنج بخر گم شد چه رقم برات بگویم اینه کار اینه فایده همی کلش که بانه روز 800 میمان همی بخی نان و مصرف خرچ 800 700 خو بخی بیم اما روزی که زیاد کار کنیم 1500 دیگه تو روز 300 هم میشه 200 هم میشه تو روز میشه 1000 1200 خب زیادش باز توی کردی؟ نه والا ایسه توی بکر نه همی الان وقتش از باز کس نمیکنه برات گمش که کل ملک زن گرفته کل جوانا رفته چی میگی؟ والله که دو تا بگیره دو تا بگیره سه تا بگیره بچه ما از همی سوالای زن گرفتن یا گفتیم که دیگه نمیگم من به خاطر از اینکه اون قصه استاد امان الله احمدی در کجا و کجا مرام دیگه یگان زرگه این طرف فشار دادن یگان گپا گفتن خب اما گفته شده که 4 زن بگی اما پورا کردن از او بسیار مشکل است عدالت کردن بسیار سخت است دیگه ما کوشش کردیم که از این گپا کمتر بزنم دلت که یک تا گرفتی دلت 2 تا زن گرفتی چی میخوری چای چی نورمال کدام چیزا که یاد بتم
و تو شیمه مانده؟ میگه و ما هم شیمه نمانده. کمی و کاستی را در گزارش های ما به بزرگواریتان ببخشین. دوستا و رفیقایی که گفتن که کارته آریانا، این آمدیم کارته آریانا را از اما قسمت پای مرکز گفته که شروع کردیم تا کجا آوردیم شما را با خود تا این قسمت که هستیم. اونجا یک مسجد بود که تصویرش هم شما دیدین و این سمت چقدر یک جای مقبول است. اگر با من نمیشه بدون من داشته باشی اینجا دیگه میشه که آدم یگان عکسای فیسبوکی و اینستاگرامی داشته باشه. بسیار زیاد مقبول است. و اون قسمت هم چک پوینت امنیتی است و از این سرک دیگه مستقیم به طرف کجا کارته سخی رفته. به خاطر که پس تصویر ما خراب نشه این در این قسمت باشیم بهتر و خوبتر است. این بود گزارش ما از کارته آریانا. اگر زنده بودیم فردا هم از یک بخش دیگه کابل برای شما گزارش تهیه خود کردیم. اما فعلا شما را به خداوند یکتا میسپارم. وقتتان بخیر.